بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز در مورد آداب بر والدین صحبت خواهیم کرد. در برنامه گذشته هم در این مورد صحبت کردیم. یکی دیگر از آداب بر والدین اینه که انسان از اموری که منجر به حقوق والدین میشه دوری بجوید. یعنی اون کارهایی که سبب حقوق والدین و نافرمان شدن و نافرمانی کردن از پدر و مادر میشه، انسان دوری بجوید. از جمله این امور خشم گرفتن یا ناراحت شدن از پدر و مادر. پدر و مادر حرفی میزنه، عملی میکنه، کاری میکنه، شما خشمگین میشید، ناراحت میشید. یا اینکه پدر یا مادر حرفی میزنه یا عملی انجام میده و شما هی اف اف میکنید و اظهار انزجار میکنید. این امور از جمله حقوق والدین به حساب میاد. همچنین از اینه که انسان باعث توهین کردن به پدر و مادرش بشه. یعنی برای پدر و مادر جلب اهانت بکنی، اهانت به دنبال داشته باشه کار تو و عمل تو، کاری انجام میدی که به پدر و مادر توهین بشه. این باز از جمله همین امور است. و همچنین تعالی جستن بر پدر و مادر، خود را بالاتر دونستن از پدر و مادر، این باز از جمله حقوق والدین هست. از این امور ما باید دوری بجوییم. همچنین بعضی انسان هستن که از این که به پدر و مادرش منتسب هست و نسبت داده میشه شرم میکنه، حیا میکنه. یعنی خوشش نمیاد وقتی بهش بگن تو پسر فلانی هستی یا پسر مادرت فلانی هست، بدش میاد، شرم میکنه که چرا به او نسبت داده شده، به خاطر مثلا فقیر بودنشان. بعد از اینکه این پسر در اجتماع صاحب مرکزی و مقامی و منزلت میشه. پدر و مادر فقیر طول عمر زحمت میکشه، فرزندش رو به مدرسه میفرسته، به بهترین مدارس میفرسته، او رو تعلیم میده. بعد از اینکه تعلیم میبیند و متعلم میشود، به جای اینکه ادب یاد بگیرد و با پدر و مادر خودش به خوبی رفتار بکنه و از زحمت هایی که اونها براش کشیدن تشکر بکنه، میاد اظهار انزجار و تنفر میکنه و به حساب خودش رو بالاتر از پدر و مادرش میبینه و شرم و حیا میکنه که بهش بگن پدرت فلانیه یا مادرت فلانیه. این عمل امروزه بسیار اتفاق میفته که افرادی هستن که این کارها رو انجام میدن. داستانی هست، میگه شخصی یا پسری بود و مادری در خردسالی تصادف کرده بودن و پسره چشمش رو از دست داده بود. مادره به خاطر اینکه فرزندش رو بسیار دوست داشته، میاد و یک چشم خودش رو اهدا میکنه به پسرش و مادره یک چشمش دیگه از دست میده به خاطر اینکه چشمش رو هدیه داده به پسرش. پسر بزرگ میشه، خب نمیدونه که مادر این فداکاری کرده در حقش و بزرگ میشه، متعلم میشه، تعلیم میبینه و دارای مرکز و مقام میشه و از این که مادرش به همراه اوست یا او را همراهی بکنه، اظهار انزجار میکرد که من نمیخوام مادر کور همراه من باشه و این باعث کسر شأن من میشه، تا اینکه متوجه میشه که بله، مادرش در حقیقت کور نبوده، این خودش بوده که کور بوده، ولی مادرش
برای اینکه فرزندش کمبود احساس نکنه، احساس حقارت نکنه، میاد چشمش رو هدیه میده به فرزندش. ولی بعد که متوجه میشه دیره، چون واقعا دل مادر با این حرکات او شکسته. پس ما نباید با حرکات خود، با رفتار خود، با سخن خود پدر و مادر خود رو برنجانیم. ابوذر رضی الله عنه روایت میکنه، میگه از رسول خدا صلی الله علیه وسلم شنیدم که میفرمودند لیس من رجل ادعا لغیر ابیه و هو یعلمه فقد کفر. میگه هر شخصی که خودش رو نسبت بده به غیر پدر خودش در حالی که میدونه که پدرش کیه، این خودش کفر است. و در روایتی ابو هریره رضی الله عنه از پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند لا ترغبوا عن آبائکم فمن رغب عن ابیه فهو کفر. میگه از پدر و مادرتون یا پدر و مادرتون روی گردانی نکنید. کسی که از پدر و مادر خودش روی گردانی بکنه این یک نوع کفر هست. ولی کفره به خاطر اینکه شما اون کارهایی که پدر و مادر برای تو گفتن داری اظهار انزجار میکنی و داری کفر نعمت. این نعمتی است که خداوند به پدر و مادر، یک نعمتی است که این نعمت اگر انسان از دست بده دیگه نمیتونه اون رو به دست بیاره. یک بار هست در عمر، فقط انسان یک باره که پدر مادر بهش داده میشه، یک بار هست. چندین پدر و مادر که نمیشه. شما میتونید همسر دیگر انتخاب بکنید یا خدای نکرده اگر فرزندی از دست دادی ازدواجی مجدد بکنی یا فرزند دیگری خداوند بهت عطا بکنه. ولی وقتی که شما پدر یا مادری رو از دست دادید، کجا پدر و مادر گیر میاد دیگه؟ آیا میتونی برای خودت پدر و مادری دست پا کنی و به دست بیاری؟ نه هرگز. پس ما قدر پدر و مادرهای خودمون رو بدونیم، تا مادامی که زنده هستن قدر اونها رو بدونیم که بعد از مرگ دیگه اظهار پشیمانی و ندامت فایده‌ای نداره. و خداوند در قرآن کریم میفرماید فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما. هرگز کلمه اف جلوی پدر و مادر به زبان نیار. کلمه‌ای که اظهار انزجار بکنه از رفتار و گفتار پدر و مادر. ولا تنهرهما، با اونها با خشونت رفتار نکن، اونها رو از خود مران، بد رفتاری نکن با پدر و مادرت. بعضیا به مجرد اینکه پدر و مادر یک خورده مسن میشن، پیر میشن، دیگه اونها رو میسپارن به خانه سالمندان و دیگه به خودشون این زحمت رو نمیدن که در خدمت پدر و مادر باشن، در حالی که خداوند امر کرده به احسان و نیکی کردن به پدر و مادر. خصوصا در هنگام پیری خداوند امر کرده که در پیری وقتی که یکی یعنی پدر و مادر یا یکی از اونها نزد تو به پیری رسیدن، فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما و قل لهما قولا کریما. کلمه اف به زبان نیار، اونها رو از خودت مران، از خودت مرنجان. و قل لهما قولا کریما، با اونها سخن نیکو بگو. از دیگر آداب بر والدین اینه که انسان هرگز به پدر و مادر خودش نباید ناسزا و دشنام و سب بکنه، یا اینکه سبب این بشه که به پدر و مادرت فحش و ناسزا بگن. این خیلی بد هست. ظاهره بدی که هست که امروزه بعضی از فرزندان از روی نادانی و جهالت وقتی که خشم میگیرن و ناراحت میشن از دست پدر و مادرانشون به اونها فحش و ناسزا میگن، حتی کتککاری میکنن، بعضیا به پدر و مادر خودشون میزنن و این نهایت یعنی گستاخی و نهایت
حقوق والدین هست و از جمله کبائر هست که انسان سبب این کار بشه که به پدر و مادرت فحش و ناسزا بگن و باعث خشم و غضب الهی میشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماند ان من اکبر الکبائر ان یلعن الرجل والديه. قیل یا رسول الله و کیف یلعن الرجل والديه؟ قال یسب الرجل ابا الرجل فیسب اباه و یسب امه فیسب امه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند از بزرگترین کبائر و گناهان کبیره اینه که انسان بیاد پدر و مادر خودش رو لعن بکنه. پدر و مادر خودش رو لعن بکنه. اصحاب تعجب کردن. قیل یا رسول الله، اصحاب پرسیدن ای رسول خدا و کیف یلعن الرجل والدیه؟ چگونه میشه که شخص بیاد پدر و مادر خودش رو لعن بکنه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن یسب الرجل ابا الرجل فیسب اباه. یه شخص میاد به پدر و مادرت یا به پدرت فحش و ناسزا میگه. شخصی میاد به شخص دیگری، یعنی به پدر شخص دیگری ناسزا میگه، بد میگه، دشنام و ناسزا میگه، فحش میده. فیسب اباه، اونم در مقابل میاد پدر اونو فحش و ناسزا میگه، مقابله به مثل میکنه. و یسب امه فیسب امه، مادرش به مادرش بد میگه، اونم میاد به مادرش بد میگه. این لعنت کردن هست. امروزه متاسفانه بین جوانان خیلی این مسئله رسم افتاده و فحش‌های بد و فحش‌های رکیک میدن که حقیقتا شایسته یک انسان مسلمانی است که این گونه الفاظ رو بر زبان جاری بکنه. خیلی گناه بزرگی است که انسان این گونه رفتار بکنه و این گونه پدر و مادر خودش رو در مقابل و ملأ عام بیاد فحش و ناسزا بگه، یا به پدر و مادر کسی دیگری این گونه فحش و ناسزا بگه و اونم در مقابل بیاد مقابله به مثل بکنه. ما باید از این گونه اعمال دوری بجوییم. ما مسلمان هستیم. مسلمان باید زبان خودش رو نگه داره از این امور که باعث انزجار حتی افراد عادی میشه. وقتی که غریبه اونجا وایساده باشه و این منظره رو و این حالت رو ببینه، واقعا اون هم ممکنه یعنی اظهار تأسف بکنه که عجب اینها چطور آدمی هستن که اینگونه به پدر و مادران خودشون و ناموس خودشون فحش و ناسزا میگن. همچنین از دیگر آداب بر والدین اینه که ما بعد از مرگ پدر و مادر حریص باشیم بر حفظ حقوق پدر و مادر، پایبند بودن به حفظ حقوق پدر و مادر بعد از مرگ اونها. حق اونها رو بعد از اینکه از دنیا رفتن و این دار فانی رو ودا گفتن، ما حقوق اونها رو حفظ بکنیم. از جمله این خودش یک آدابی داره. همین حفظ کردن حقوق پدر و مادر بعد از مرگ اونها چند نوع هست که ما اشاره میکنیم. ادب اول اینه که انسان درود بفرستد و دعا بکنه برای پدر و مادرش. دعا کردن برای پدر و مادر بعد از اینکه پدر و مادر از این دنیا رفتند، وظیفه فرزند اینه که برای پدر و مادرش دعا بکنه، بیشتر از اون زمانی که در حیات اونها بوده. چون ما در حدیث داریم که اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه، صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. میگه انسان وقتی که از این دنیا رفت، عملش از این دنیا منقطع میشه دیگه، دستش از این دنیا کوتاه میشه،
مگر در 3 مورد. یکی صدقه جاریه، در حیات خودش کار خیری کرده بوده، مسجدی درست کرده، آب انباری درست کرده، مدرسه‌ای درست کرده، بیمارستانی درست کرده، کودکستانی درست کرده، یک کار عام المنفعی انجام داده، جاده‌ای درست کرده. این صدقه جاریه میشه براش. تا مادامی که این هست و مردم از اون استفاده میکنن، این یک صدقه جاریه است برای این شخص و در پرونده اعمالش نوشته میشه و به حساب پسندازش واریز میشه. او علم ینتفع به، یا اینکه بعد از خودش علمی به جای گذاشته که مردم از اون علم استفاده میکنند. کتابی نوشته، مقاله‌ای نوشته، فیلمی پر کرده، فیلم عام المنفعی، یا نواری پر کرده. اینها علمی است که بعد از خودش به جای گذاشته و مردم دارن استفاده میکنند. طلبه هایی داشته، طلبه هاش الان هستن، به مردم تعلیم میدن، قرآن یاد مردم داده. این خودش چیه؟ علمی است که مردم از اون استفاده کردن و استفاده میکنن. این باز براش اجر نوشته میشه. او ولد صالح یدعو، یا اینکه بعد از خودش یک فرزند شایسته ای و صالحی به جای گذاشته که برای اونها دعا میکنه. یدعو له، او ولد صالح یدعو له. و این جای گذاشتن و به جای گذاشتن فرزند صالح که برای پدر و مادرش دعا بکنه، این خیلی مهمه که انسان در حیات خودش طوری فرزندانش رو تربیت بکنه که مایه افتخار پدر و مادر در دنیا و در آخرت باشن. پس دعا کردن فرزند صالح برای پدر و مادر خیلی مهمه و برای اونها اجر و پاداش نوشته میشه در حالی که اونها از دنیا رفتند، ولی این یک نوع صدقه جاریه است برای اونها. ادب دوم، طلب مغفرت کردن برای پدر و مادر و این باز مسئله مهمی است که انسان بیاد بعد از مرگ پدر و مادر برای اونها طلب استغفار بکنه. در اینجا وقت برنامه ما به اتمام میرسه. انشالله در برنامه آینده در این مورد بیشتر صحبت خواهیم کرد که چگونه ما میتونیم برای پدر و مادر خودمون بعد از مرگ اونها مفید باشیم و کار خیری انجام بدیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر، همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.